به زیر پرچم ایران نشستیم و در را جز به روی عشق بستیم. به یمن عشق در ناب سفتم و در وصف وطن این گونه گفتم: وطن خاکی سراسر افتخار است که از جمشید و از کی یادگار است. وطن نقش و نگار تخت جمشید، شکوه روزگار تخت جمشید. وطن فردوسی و شاهنامه اوست که ایران زنده از هنگامه او. وطن را قصر شیرین بی ستون است که قصر عشق از خاک جنون است. وطن شیرین خسرو پرور ماست، صدای تیشه آهنگر ماست. وطن چنگ است بر چنگ نکیسا، جناب مهندس، سرود بار بدها خسرواسا. وطن یعنی درختی ریشه در خاک، اصیل و سالم و پربهره و پاک. وطن یعنی سرود پاک بودن، نگهبان تمام خاک بودن. وطن گردآفرید رزم دارد، چنان تهمینه یار بزم دارد. فریدون را فرانک ها بیارند که با ضحاک ها در کارزارند. وطن شوش و چغازنبیل و کارون، عرس زایندرود و موج جیهون. وطن خرم ز دین بابک پاک که رنگین شد ز خونش چهره خاک. وطن در هیهه چوپان کرد است که دل را تا بهشت عشق برده است. همان کرد سرافراز وطن دوست که صدها کاوه در هر سنگر اوست. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن چکاری. وطن یعنی خروش شربخانی، ز خاک پاک میهن دیدبانی. وطن یعنی بلوچ با صلابت، دلی عاشق نگاهی پرمحابت. ز عطر خاک میهن گر شوی مست، کویر لوت ایران هم عزیز است.